بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أسألك برحمتك التي وسعت كل شيء وبقوتك التي قهرت بها كل شيء وخضع لها كل شيء وذل لها كل شيء وبجبروتك التي قلبت بها كل شيء وبعزتك التي لا يقوم لها شيء وبعظمتك التي ملأت كل شيء وبسلطانك الذي على كل شيء وبوجهك الباقي بعد فناء كل شيء وبأسمائك التي ملأت أركان كل شيء وبعلمك الذي أحاط بكل شيء وبنور وجهك الذي أضاء له كل شيء يا نور يا قدوس يا أول الأولين ويا آخر الآخرين. اللهم اغفر لي الذنوب التي تهتك الاسم. اللهم اغفر لي الذنوب التي تنزل النغم. اللهم اغفر لي الذنوب التي تغير النغم. اللهم اغفر لي الذنوب التي تحبس الدار. اللهم اغفر لي الذنوب التي تنزل البلاء. اللهم اغفر لي كل ذنب أذنبته وكل خطيئة أخطأتها. اللهم إني أتقرب إليك بذكرك وأستشفع بك إلى نفسك وأسألك بجودك أن تدنيني من قربك وأن توزعني شكرك وأن تلهمني ذكرك. اللهم إني أسألك سؤال خاضع متذلل خاشع أن تسامحني وترحمني. ومن مسامحكم بمن رحم وتجعلني بقسمك راضيا قانعا وفي جميع الأحوال متواضعا. اللهم وأسألك سؤاله من اشتد فاقته وأنزل بك عند الشدائد حاجته
وعظم فيما عندك رغبة اللهم عظم سلطانك وغلا مكانك وخفي مكرك وظهر أمرك وغلب قهرك وجرت قدرتك ولا يمكن الفرار من حكومتك. امام صادق فرمود یکی از شروطی که میخوای گناه کنی اینه اخرج من ولایت الله بعد ماشه از حیطه حکومت خدا بیرون برو، هر چی دوست داری گناه کن. اللهم لا اجد لذنوبی غافرا، گناهمو پیش هر کی ببرم میگم برو شرتو کم کن بابا، تو چه آدم بدی هستی، فقط تو میتونی ببخشی. ولا لقبائه ساترا ولا لشیء من عملی القبیح بالحسن مبدلا غیرک. کسی نیست زشتی های منو یه جوری قشنگ به پوشونه آبروم نره. لا اله الا انت سبحانك و بحمدك ظلمت نفسی. وتجرأت بجهلي وسكنت إلى قديم ذكرك لي ومنك علي. اللهم مولاي كم من قبيح سترت وكم من فاده من البلاء أقلت وكم من عثار وقيت وكم من مكروه دفعت وكم من ثناء جميل لست أهلا له نشرت. اللهم أذم بلاي وأفرت بي سوء حالي وقصرت بي أعمالي وقعدت بي أغلالي وحبسني عن نفعي بعد أملي وخدعتني الدنيا بغرورها ونفسي بجنايتها ومطالي. يا سيدي این به عزت خدا قسم دادن از اون قسمایی که شیطونم پاش وایساده. و عزت کلام. حالا من همین قسم دارم میخورم. یا سیدی فاسألک ای عزیز به عزتک الله یحجب عنک دعایی سوء عملی و فعالی ولا تفضحنی بخفی ما اطلعت علیه من سری ولا تعجلنی بالعقوبة على ما عملته في خلواتي من سوء فعلي وإصاوتي ودوام تفريطي وجهالتي وكثرة شهواتي وغفلتي وكن اللهم بعزتك لي في كل الأحوال رؤوفا. و من مهربون باش. از خلوت من همه چیزو میدونی.
به سری دستی یکی داری میگه جان مادرت به کسی نگی آبر ما وعلي في جميع الامور توفا. الهی چرا انقدر زار میزنی؟ آخه من غیر تو کسی رو ندارم. الهی و ربی من لی غیرو. اسأله کشف ضری و النظر فی امری. به کار من نگاه کن الهی و مولای. اجریت علی حکما اتبعت فیه هوا نفسی ولم احترس فیه من تزیین عدوی فغرنی بما اهوا واسعده على ذلك القضاء فتجاوزت بما جرى علي من ذلك بعد حدودك وخالفت بعد أوامرك فلك الحمد علي في جميع ذلك ولا حجة لي فيما جرى علي في قضاءك وألزمني حكمك وبلاغك وقد أتيتك يا إلهي بعد تقصيري وإسرافي على نفسي. کارم کردم حالا ببین چطور اومدم معتذرا نادما منکسرا مستقیلا. خورد شده اومدم مستغفرا منیبا مقرن مذعنن معترفا. هر چی تو بگی من همونم. پشیمانم عذرخواهم شکستم. های خدا لا اجد مفرم مما کان منی. راه دیگه ای نیست. ولا مفزعا اتوجه الی فی امری غیر قبولک عذری و ادخالک ایای فی سعة رحمتک. اومدم رضایت بگیرم. اللهم فاقبل عذری. این رضایت میخوام بگیرم. بابا زن و بچه داره بذار بهش رحم کن. ورحم شدت ضری و فکنی من شد و طاقی یا رب ارحم ضعف بدنی و رقت جلدی. چیه منو میخوای بسوزونی؟ پوست نازکم و دقت عظمی. یا من بدا خلقی و ذکری و تربیتی و بری و تغذیتی حبلی لابتداء کرمک و صالف برک بی. یا و سیدی و ربی اتراک معذبی بنارک بعد توحیدک. بعد اینکه گفتم تو خدای منی سوزوندن من چه فایده داره؟ و بعد من تبا علی قلبی من معرفتک و لهج بهی لسانی من ذکرک و اعتقده ضمیری من حبک. میدونی دوست دارم
بازم میخوای منو بسوزونی و بعد از صدق اعترافی و دعای خاضع لربوبیتک هیهات این کارا به تو نمیاد. انت اکرم من التضیع من ربیت. خیلی آقاتر از یه حرفایی که ضایع کنی کسیه که بزرگش کردی. تازه کیو بزرگ کردی؟ حساب کن چند تا محرم سینه زدم فقط. دلمو میخوای چی کار کنی؟ او تبعد من ادنیتم، خودت میکشی طرف خودت بعد دورم کنی. او تشرد من آویتم، پناهم بدی بعد آوارم ول کنی. او تسلم الى البلاء من کفیته و رحمته ولیت شعری یا سیدی و الهی و مولای. کاش میدونستم اتسلط النار علی وجوه خرت لعظمتک ساجده و علی السن نطقت بتوحیدک صادقه و بشکرک مادحه و علی قلوب اعترفت بالهیتک محققه و علی دمائر حوت من العلم بک حتی صارت خاشعه و علی جوارح سأت الى اوتان تعبدك طائعه و اشارت باستغفارك مذعنه. با زبونم اینقدر ازت تعریف کردم، به همه گفتم خدام خوبه. قلبمونم میدونی به خداییت همه یقین داریم، بد هستیم اما با تو دشمنی نکردیم. ضمایر ما رم میدونی، جوارح ما رم میدونی. میخوای آتیش به اینا مسلط کنی. ماها کدد ذنوبک. فکر نمیکردم این کار بکنی، مثلا تعجب فکرش هم نمیکردم. ما کذا ذنوبک ولا اخبرنا بفضلک عنک. از این خبران به ما ندادن که تو بندهات که دوست دارن عذاب کنی. یا کریم و یا رب. و انت تعلم ضعفی ان قلیل من بلاء الدنیا و عقوباتها و ما یجری فیها من المکاره علی اهلها الا ان ذلک بلاء و مکروه قلیل مکثوه یسیر بقاؤه قصیر مدته فکیف احتمالی لبلاء الاخره و جلیل وقوع المکاره فیها و هو بلاء تطول مدته و یدوم مقامه ولا یخفف علی اهله لأنه لا يكون إلا عن غضبك وانتقامك وسخطك وهذا ما لا تقوم له السماوات والأرض. يا سيدي فكيف لي. آخرش با من چه کار میخوای بکنی؟ با من چه کار میخوای؟ و انا عبدک ضعیف الذلیل الحقیر المسکین المستکین، زار و نزار و خوار و بی مقدار و گدا و بیچارم.
یکی که خیلی گرفتار باشه میاد واسقایه میکنه بابا یه پولی هم دستی بهش بدیم. من همون بندم چیزی ندارم، اومدم یه چیزی هم بگیرم، فقط یه ضمانت نامه به من بده، منو از علی و بچه هاش دور نکنید یا الهی و ربی و سیدی و مولای یا الهی و ربی و سیدی و مولای لعی الامور الیک اشکو. کدومشو بگم؟ ولما من هذا الجواب کی، برای کدوم زجه بزنم گریه کنم؟ لعلیم العذاب و شدت، برای عذاب و شدت عذاب، عمل طول البلاء و مدت، فلئن سیرتنی للعقوبات مع اعدائک، اگه منو هم قطار کنی با دشمنات بریزی تو آتیش، این خودش چه بلای بزرگیه. اونایی که تیر زدن، آتیش زدن، سیلی زدن، در شکستن، بی حرمتی کردن، اونا خوشحال میشن، اونا میخندن، میگن ای بابا توی که حسین هم میکرد، تو هم که خودمونی. اینم یه بلاست. و جمعت بینی و بین اهل بلایک، منو با اهل بلایت یه جا جمع کنی، این یکی خیلی سخته. و فرقت بینی و بین احبایک و اولیایک، به من بگی برو کنار تو با علی نیستی. این کارو نکن. من بی علی مردم، فهبنی یا الهی و سیدی و مولای و ربی، صبرت علی عذابک فکیف اصبر علی فراقک، و هبنی صبرت علی حر نارک فکیف اصبر عن النظر الی کرامتک، ام کیف اسکن فی النار و رجایی عفوک، فبعزتک یا سیدی و مولای اقسم صادقا، لئن ترکتنی ناطقا لأذجن الیک بین اهلا ضجیج العاملین. یه جوری اگه صدامو باز بذاری تو آتش یه جوری داد میزنم. ولا صرخن الیک صراخ المستصرخین ولا ابکین الیک بکا الفاقدین. مثل عزیز گم کرده گریه میکنم، مثل یه بچه ای که تو بیابون گم شده. ولو نادینک، یاری میگیری من روزن میخونم ها. ولو نادینک، صدا میزنم این کنت یا ولی المؤمنین، کجایی یا غایت آمال العارفین، یا قیاس المستغیثین. به دادم برس یا حبیب قلوب الصادقین و یا اله العالمین. افتراک سبحانک یا الهی و بحمدک تسمع فیها صوت عبد مسلم سجن فیها بمخالفته و ذاق طعم عذابها بمعصیته و حبس بین اتباقها بجرمه و جریرته.
صدای بندتو میشنوی داره میسوزه. و هو یدج الیک دجیج مؤمل لرحمتک، هی زجه میزنه به من رحم کن. و ینادی که بلسان اهل توحیدک، با زبان اهل علی با تو صحبت میکنه، داد میزنه. و یتوسل الیک بربوبیتک یا مولای فکیف یبقى فی العذاب و هو یرجو ما سلف من علمک. ام کیف تعلمه النار و هو یأمل فضلک و رحمتک. ام کیف یهرب لهیبا و انت تسمع صوته و ترى مکانه. ام کیف یشتمل علیه زفیرها و انت تعلم ضعفه. ام کیف یتغلغل بین اطباقها و انت تعلم صدقه. ام کیف تزجره زبانیتها و هو ینادیک یا رب. چطوری میشه میبینی آتیش جهنم زجر میده بندتو، اونم صدا میزنه ای خدا میشه. ام کیف یرجو فضلک فی اتقی منها فتترکه فیها حیات. نه ما ذلک الظن بک ولا المعروف من فضلک ولا مشبه لما عملت به الموحدین من برك و احسانک. فبالیقین اقطع لولا ما حکمت به من تعذیب جاحدیک و قضیت به من اخلاد ماندیک. لجعلت النار كلها بردا وسلاما وما كان لأحد فيها مقرا ولا مقاما. لكنك تقدست أسماؤك أقسمت أن تملاها من الكافرين من الجنة والناس أجمعين وأن تخلد فيها الماندين. وأنت جل ثناؤك قلت مبتدئا وتتولت بالإنعام متكرما. أفمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا لا يستوون. إلهي وسيدي فأسألك بالقدرة التي قدرتها وبالقضية التي حتمتها وحكمتها وغلبت من عليه أجريتها أن تهب لي في هذه الليلة وفي هذه الساعة كل جرم أجرمته وكل ذنب أذنبته وكل قبيح أسررته وكل جهل عملته كتمته أو أعلنته أخفيته أو أظهرت. وكل سيئة أمرت بإثباتها الكرام الكاتبين الذين وكلتهم بحفظ ما يكون مني وجعلتهم شهودا علي مع جوارهم وكنت أنت الرقيب علي من ورائهم والشاهد لما خفي عنهم وبرحمتك أخفيت والشاهد لما خفی عنهم و به رحمتک اخفیت. اعمالی را که نشون اونا هم ندادی با رحمتت مخفی کردی و به فضلک سترت و ان توفر حظی من کل خیر
أنزلت أو إحسان فضلت أو بر نشرت أو رزق بسطت أو ذنب تغفر أو خطأ تستر يا رب يا رب يا إلهي وسيدي ومولاي ومالك ركني يا من بيده ناصيتي يا عليما بضري ومسكنتي هیچ اندازه تو نمیدونه من چقدر بیچارم یا خبیرم به فقری و فاقتی یا رب یا رب یا رب يا رب يا رب يا رب أسألك بحقك وقدسك وأعظم صفاتك وأسمائك أن تجعل أوقاتي من الليل والنهار بذكرك مأمورا وبخدمتك موصولا وأعمالي عندك مقبولا حتى تكون أعمالي وأورادي كلها وردا واحدا وحالي في خدمتك سرمدا يا سيدي يا من عليه مؤولي يا من إليه شكوت أهوالي يا رب يا رب يا رب خدمتك جواري واشدد على العزيمة جوانحي وهب لي الجد في خشيتك والدوام في الاتصال بخدمتك حتى أسرح إليك في ميادين السابقين وأسرع إليك في البارزين وأشتاق إلى قربك في المشتاقين وأدنو منك دنو المخلصين وأخافك مخافة الموقنين وأجتمع في جوارك مع المؤمنين اللهم ومن أرادني بسوء فأرده ومن كادني فكده واجعلني من أحسن عبيدك نسيبا عندك وأقربهم منزلة منك وأخسهم زلفة لديك فإنه لا ينال ذلك إلا بفضلك وجد لي بجودك واعطف علي بمجدك واحفظني برحمتك من برحمتك حفظه واجعل لساني بذكرك لجا وقلبي بحبك متيما ومن علي بحسن إجابتك من منت بزار وأقلني أثرتي واغفر زلتي فإنك قضيت على عبادك بعبادتك وأمرتهم بدعائك خودتم فرمودی بندات صدات بزنن و ضمنت لهم الاجابه خودت ضمانت اجابت کردی فالیک یا رب نسبت وجهی
پس صورتم به طرف تو گرفتم و الیک یا رب مدد تو یدی دستمم در خونت دراز کردم فبعزتک استجب لی دعایی جواب منو بده و بلغنی منای منو به آرزوم برسان ولا تقطع من فضلک رجایی امیدم و ناامید نکن واکفنی شر الجن والانس من اعدایی یا سریع الرضا یا سریع الرضا اغفر لمن لا یملک الا الدعا ببخش کسی رو که غیر دعا هیچی نداره فانک فعال لما تشاء تو هر کاری بخوای انجام میدی یا من اسمه دوا و ذکره شفا و طاعته غنا ارحم من رأس ماله الرجا چی آوردی حالا؟ من امید آوردم و سلاح البکا گریم آوردم یا سابق النعم یا دافع النقم یا نور المستوحشین فی الظلم یا عالما لا یعلم صل علی محمد و آل محمد وافعل بهم ما انت اهله وصلى الله على رسوله والأئمة الميامين من آله وسلم تسليما.